خوشا آنان که در کام جوانی کشیدن سر شراب جاودانی، ز دنیا و شر و شورش برفتند، شدن چون همدم پیر مغانی. در این ماتم سرای مکر و حیله خزیدند همچو گوهر در نهانی، ز بانگ و ناله های مرغ خوشخوان شنیدند در سحرگاهان اذانی. شدن شب زنده دار خواب غفلت، گرفتند چون پیامی را به جانی، درون خود سفر کردند به گامی، بدیدند اندرون خود جهانی. چو زنجیر تعلق را گسستند، ندارند ظالم خاکی نشانی. چشیدند شادی ملک بقا را، رها کردند غم دنیای فانی. رها گشتند ز دنیا و ز دامش، نبودند قید بند نام و نانی. زدودند هرزگی از باغ ایام، چو گشتند تربیت از باغبانی. صبوری را چو کردند پیشه خویش، کسی زانان ندید دردی فغانی. به شور و شعف ایام بهاران، نگشتند غافل از فضل خزانی. ز پستی های نفس دون چو جستند، شدند انجم درون آسمانی. قلم عاجز بود از وصف آنان، نگنجد شرح آنان در زبانی. که اینانند مسجود ملائک، بمانند جاودان در هر